درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف. در خدمتتونم امروز با آموزش موتیف موزاییکی بسیار جذاب و زیبا. قرار هست امروز با هم دیگه موتیف موزاییکی فوق‌العاده جذاب گلدار رو، حالا میتونیم تشبیه کنیم به گل لاله رو، با هم دیگه بافت بزنیم. یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی هست برای دوستداران موتیف های موزاییکی. این کار رو من با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 2.5 بافت زدم که اندازه کار برای من حدود 19 سانتی متر شده که حالا اگه قلابتون شماره 3 باشه یا نخ ضخیم تری داشته باشید هم سایز کار خب میتونه تغییر کنه قاعدتا. و بسیار مناسب هست این کار برای پتو، رو تختی، شال مبل، هر آن چیزی که مد نظرتون باشه یا حتی کیف باهاش ببافید و میتونید اون رو تبدیل به دستگیره آشپزخونه هم بکنید در ادامه. من حالا توی آخر ویدیو براتون توضیح دادم که چگونه میتونید یه خورده سایز کار رو اگه دوست دارید سایز موتیف ها رو هم حتی بزرگتر ببافید. برای دستگیره میتونید پشت بافت رو یک موتیف ساده براش ببافید یا پارچه بهش بدید. خلاصه که دیگه اون سلیقه‌ای هستش، به هر روشی که دوست دارید میتونید این کار زیبا رو بافت بزنید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً اون رو سابسکرایب کنید. دکمه زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیایید و ویدیوها رو تماشا کنید و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید. یک زنجیره، این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، ادامه میدم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، 4 مرتبه این الگو رو تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، 1 2 3 و 4. پایه کوتاه چهارم رو که بافتم دیگه اینجا زنجیره نمیزنم. میخوام اتصال بدم کار رو روی اولین پایه کوتاهی که بافتم با یک پایه متوسط، به این صورت کار رو اتصال میدم. ما تا پایان رج اتصال بافتمون به همین صورت است. برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. درون همین فضا که الان اینجا ایجاد شد یک پایه کوتاه میبافم. حالا ادامه میدیم بافتمون رو. توی بافت‌های موزاییکی ما روی لوپ پشتی و لوپ جلویی بافت کار انجام میدیم. پس میام روی اولین پایه یه خورده سخت گرفته میشه. به این صورت لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. میام در فضای زنجیره‌ای ادامه میدم. بافت گوشه که تکرار میشه، یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. روی لوپ پشتی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. در فضای زنجیره گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه و ادامه میدم. پایه بعد لوپ پشتی یک کوتاه، در فضای زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافم. تکرار میکنم بافت گوشه، همونجا 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. به این صورت ادامه دادم این الگو رو. حالا روی پایه کوتاه آخر هم یک پایه کوتاه میبافم. میرسم به ابتدای بافتمون که یک پایه کوتاه بافته بودیم. خب میام در این فضا هم یک پایه کوتاه میبافم. زنجیره نمیزنم، یک کوتاه بافتم دیگه. با پایه به جای زنجیره با پایه متوسط روی اولین پایه کوتاه به این شکل کار رو به اتمام میرسونم و اتصال میدم کار. حالا برای شروع رج سوم باز میام همینجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا و در ادامه حالا بافت رو ادامه میدیم. 3 تا پایه داریم که باید روی لوپ پشتیشون کوتاه ببافیم. پس به غیر از گوشه 1 2 و 3
به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم، بافت گوشه میرم 1 کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. ادامه میدم روی لوپ پشتی 3 تا پایه. دقت کنید پایه اول جا نمونه. 1 2 و 3. در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه تکرار میشه، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه و این الگو رو ادامه میدم. 3 پایه کوتاه میبافم روی لوپ پشتی. در فضای زنجیره‌ای گوشه 1 کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. 1 بار دیگه تکرار میکنیم و به این صورت این رج رو هم به این شکل به پایان میرسونیم. در فضای زنجیره‌ای آخر که همون ابتدای بافتمون 1 کوتاه بافته بودیم، 1 پایه کوتاه میبافم روی اولین پایه کوتاه با پایه متوسط اتصال میدم و به این صورت این رج رو به پایان میرسونم. خب حالا برای شروع رج 4 ما اینجا میایم رنگ جدید رو اضافه میکنیم. رنگ زمینه بافتمون هست که من از سفید استفاده میکنم. نخ میگیرم به این صورت، نخ رو وصلش میکنم و میام همینجا توی همین فضا 1 پایه کوتاه اول رو به این صورت اینجا میبافم. رنگ سبز همینجا میمونه، با من همراه نمیشه. میتونیم اضافه نخ رو بیاریم و تمیزکاری انجام بدیم. از روی اولین پایه لوپ پشتی به این صورت میگیرم، پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره و همونجا 1 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو ادامه میدم روی 5 تا پایه لوپ پشتی. 1 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره‌ای گوشه 1 کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه به این صورت و این الگو رو ادامه میدم و رج رو کامل میکنم. به این صورت رج رو که به انتها رسوندم، در پایان رج در اولین فضا هم 1 پایه کوتاه میبافم فضای گوشه و با 1 پایه متوسط روی اولین پایه کار رو به اتمام میرسونم. رج بعدی که رج 5 هست با رنگ سبز ادامه میدم. رنگ سفید همینجا میمونه. اجازه بدید میتونید بست آخر رو به این صورت بزنید که نخ خورده بیاد جلوتر. میخوام پایه متوسط ببافم، نخ سبز رو هم میارم پشت قلاب به این صورت و حالا با هم اون رو یکی میکنم. 1 بار دیگه به این صورت که این نخ بیاد بالاتر. خب حالا با رنگ سبز ادامه میدیم بافت رو. 1 زنجیره اینجا میزنیم، 1 در واقع نخ میگیرم و درون همین فضا میام 1 پایه کوتاه میبافم. حالا بافت رو ادامه میدم از روی اولین پایه کوتاه 1 لوپ پشتی، 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه. در فضای زنجیره‌ای گوشه 1 کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. همون الگو تکرار میشه، فقط تعداد پایه ها اضافه میشه. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه. در فضای زنجیره گوشه 1 کوتاه، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه کوتاه. به این صورت این شکل بافت رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم.
خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، در آخرین فضا هم یک پایه کوتاه میبافیم و با پایه متوسط میایم اتصال میدیم و رج رو در واقع به پایان میرسونیم. برای شروع رج ششم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم، یک نخ میگیریم، همینجا میام توی همین فضا حالا یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه بعدی لوپ پشتی هم یک پایه کوتاه میبافم، شاید یه مقدار سفت باشه. خب حالا الگومون رو میخوایم اجرا کنیم. میام روی لوپ جلویی نخ همرنگمون توی دو رج قبل میخوام پایه بلند ببافم. از روی اولین پایه ببینید لوپ جلویش باقی مونده، توی رج همرنگ 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. حالا پایه بعد رو میام توی رج لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه کوتاه و روی 3 پایه بعد از پایه بعد میاد پایین توی رج همرنگ. پس این پایه که روش کوتاه بافته شد این زیر رها میشه، پایه بعدی زیرش توی رج همرنگ لوپ جلویی پایه رو میگیرم و 1 2 و 3 پایه بلند میبافم. پایه آخر توی رج لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه اینجا بافت میزنم. در فضای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم، یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و این الگو از ابتدای رج تکرار میشه. پایه بعدی لوپ پشتی یک کوتاه میبافم، پایه بعد میام توی رج همرنگ، پایه زیرش لوپ جلویی که باقی مونده 3 پایه بلند بافت میزنم. 1 2 و 3. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعدی توی رج همرنگش میام 3 پایه بلند رو به این صورت بافت میزنم و این الگو رو ادامه میدم. پایه بعدی توی رج لوپ پشتی یک پایه کوتاه، در فضای گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. خب ببینید این شکل بافتمون هست که اون رو دور تا دور تکرار میکنم. خب به این صورت بافت رو که به اتمام رسوندم، ببینید آخر رج هست، 3 تا پایه بلند بافتم، روی پایه آخر لوپ پشتی یک پایه کوتاه، در فضای گوشه یک کوتاه میبافم و با پایه متوسط میام کار رو اتصال میدم و به این صورت به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج هفتم با رنگ سبز ادامه میدم بافت رو، همونجا یک پایه کوتاه میبافم و از پایه اولین پایه در واقع لوپ پشتی 5 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی میام توی رج همرنگ زیرش لوپ جلویی رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. ادامه میدم از روی اولین پایه بلند لوپ پشتی یک پایه کوتاه میبافم. 2 3 4 و 5. در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه میرم، یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه و ادامه میدم از روی اولین پایه لوپ پشتی 1 2 3 4 و 5. پایه بعد توی رج همرنگ زیرش یک پایه بلند میبافم، از پایه بعد 5 تا پایه کوتاه رو به این روش بافت میزنم. به فضای گوشه هم که رسیدم بافت گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک کوتاه و به این ترتیب این الگو رو ادامه میدم. به
آخر رش که رسیدم توی فضای گوشه یک پای کوتاه رو بافت میزنم و میام روی اولین پای کوتاهی که بافتم یک پای متوسط میبافم و به این صورت بافت رو به اتمام میرسونم. حالا برای شروع رج هشتم نخ رو تعویضش میکنم، با رنگ سفید ادامه میدم. نخ میگیرم و میام همونجا ابتدا یک پایه کوتاه رو بافت میزنم و از اولین پایه لوپ پشتی رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم و میام توی رج همرنگ زیرش بافت پایه بلند داریم. یک، دو، سه و چهار. به این صورت از پایه بعد لوپ پشتی 3 تا پایه کوتاه می بافم. یکیش روی پایه کوتاه، پایه بلند، پایه کوتاه، 2 و 3 و از پایه بعدی توی رج همرنگ زیرش 4 پایه بلند می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی که میشه قبل از گوشه لوپ پشتی یک پایه کوتاه می بافم. در فضای زنجیره گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. روی اولین پایه لوپ پشتی یک پایه کوتاه. از پایه بعد میام توی رج همرنگ زیرش لوپ جلویی پایه ها 4 پایه بلند می بافم. 1 2 3 و 4 و در ادامه 3 پایه کوتاه می بافم. 1 2 و 3. از پایه بعد توی رج همرنگ 4 پایه بلند. 1 2 3 و 4. پایه بعدی لوپ پشتی یک کوتاه، در فضای گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. این میشه شکل بافتمون که به این ترتیب دور تا دور میایم اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم در فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه رو میبافیم و با پایه متوسط روی اولین پایه کوتاه کار رو به اتمام میرسونیم و اتصال میدیم. شروع رج بعدی با رنگ سبز هست. یک نخ میگیرم، توی همون فضا میام یک پایه کوتاه میبافم. این شروع رج نهم هستش و از روی پایه بعدی لوپ پشتی رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 پایه کوتاه. حالا پایه بعدی میام توی رج همرنگ که این پایه کوتاه سبزی بود که اینجا بافتیم. 2 تا پایه بلند یک جا می بافم. 1 و 2. حالا ما معمولا پایه پشت رو رها می کنیم، ولی اینجا میام همین پایه پشت رو لوپ پشتیشو پایه پشت همین پایه کوتاه لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. میام دور این پایه بلندی که اینجا داریم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و پایه کوتاه سبز که اینجا هست میام پایه بعدیش این بالا که سفیده لوپ پشتی ابتدا یک پایه کوتاه میبافم و همین پایه سبز رو توی رج همرنگ لوپ جلویش رو میگیرم، 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم، یعنی قرینش رو بافتم اینجا به این صورت. خب و حالا باز بافت رو از ابتدا تکرار میکنم. از روی اولین پایه که میشه پایه بلند سفید لوپ پشتی 6 پایه کوتاه. 1 2
3 4 5 و 6. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست و در ادامه به گوشه که میرسم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک کوتاه میبافم. از روی اولین پایه 6 تا پایه کوتاه بافت میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی این پایه کوتاه توی رج همرنگ 2 تا پایه بلند رو یک جا می بافم. 1 و 2. پایه پشت همین پایه دیگه رها نمیشه، لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه کوتاه می بافم و در ادامه دور پایه بلندی که دارم به صورت برجسته از روی یک پایه بلند می بافم. پایه پشت پایه بلند رها میشه، میام پایه بعدی که این پایه کوتاه هست، لوپ پشتی ابتدا یک پایه کوتاه، حالا پایه زیرش توی رج همرنگ 2 پایه بلند رو یک جا بافت میزنم. از روی اولین پایه 6 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6. در فضای زنجیره گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه بافت میزنم. خب به این صورت 2 ضلع کار رو بافتم و اون رو تا ادامه کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم تو فضای آخر یک پایه کوتاه میبافیم و روی اولین پایه کوتاه با یک پایه متوسط اتصال میدیم و رج رو به این صورت به پایان میرسونیم. برای شروع رج بعدی میایم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم، یک نخ میگیریم، همونجا یک پایه کوتاه میبافم. شروع رج دهم هست و میام روی پایه بعدیش لوپ پشتی یک پایه کوتاه میبافم و از پایه بعد میام توی رج همرنگ زیرش پایه بلند بافت میزنم. 1 2 3 4 و 5 pایه بلند. حالا میام روی این پایه 2 تا پایه بلندی که داشتم لوپ پشتی هر کدوم یک کوتاه، 1 و 2. پایه بعدی میشه توی رج همرنگ زیرش لوپ جلویی یک پایه بلند. پایه بعدی که پایه برجسته هست لوپ پشتی یک کوتاه. پایه بعدی رج همرنگ زیرش یک پایه بلند. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه و از پایه بعدی 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. پایه آخر این قسمت یک پایه کوتاه، در فضای زنجیره گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. ببینید به این صورت و ادامه میدم این الگو رو. پایه بعد لوپ پشتی یک کوتاه، از روی پایه بعد توی رج همرنگ 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. پایه بعد توی رج همرنگ یک پایه بلند، روی برجسته یک پایه کوتاه. پایه بعد رج همرنگ یک بلند، 2 پایه کوتاه و به همین صورت الگو رو ادامه میدم. 5 پایه بلند، 2 تا کوتاه، بله 5 پایه بلند، 2 3 4 و 5. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه،
در فضای گوشه یک کوتاه 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. خب این میشه شکل بافتمون که به همین صورت گفته شده دور تا دور اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم، کوتاه آخر رو بافتیم، روی اولین پایه کوتاه با همون رنگ پایه متوسط میبافیم، اتصال میدیم. حالا اینجا میایم رنگ رو تعویض میکنیم به رنگ سبز، همونجا یک پایه کوتاه. شروع رج 11 هست. میام از روی پایه بعدی لوپ پشتی پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه به این صورت بافتم. 2 بار نخ رو قلاب میام 2 تا پایه برجسته اینجا دارم. دور اولین پایه برجسته توی رج همرنگ دوستان پایه دوبل میبافم به صورت برجسته از رو نیمه. پایه بعدی یک پایه دوبل به صورت برجسته از رو نیمه. حالا همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه. در ادامه ببینید ما 2 تا پایه کوتاه اینجا داریم دیگه. یک کوتاه رها میشه از روی پایه کوتاهی که پشت پایه بلند دوم بافتیم، میایم پایه کوتاه میبافیم، 1 کوتاه دوم روی پایه بلند، 2 بار نخ روی قلاب دور پایه برجسته همرنگ یک پایه دوبل برجسته از رو میبافم. پایه پشتش رو رها میکنم، از روی اولین پایه بلند 2 تا کوتاه میبافم، 1 و 2، دومیش روی کوتاه هست. و حالا 2 بار نخ روی قلاب از روی اولین پایه برجسته همرنگ یک پایه دوبل برجسته از رو نیمه، بعدی یک دوبل برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. پایه های پشت رها میشه، از روی اولین پایه بلند 7 تا کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 و 7. به گوشه که رسیدم یک کوتاه 2 زنجیره یک پایه کوتاه رو میبافم. ببینید این شکل برگ هامون هست که تا به اینجا بافتیم و به همین صورت ضلع بعدی رو هم بافت میزنیم. از روی پایه بعد میایم 7 تا کوتاه میبافیم، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه کوتاه. دور پایه همرنگ به صورت برجسته از روی یک دوبل نیمه، بعدیش هم یک دوبل برجسته از رو نیمه، همه رو با هم یکی میکنم. پایه های پشت یکیش رها میشه، از روی پایه کوتاه دوم 2 تا کوتاه میبافم، 1 و 2، دومیش روی بلند. دور پایه برجسته به صورت برجسته از روی یک پایه دوبل میبافم، پشتش رها میشه، از روی پایه بعد 2 تا کوتاه میبافم، 1 و 2. تکرار هست دوستان. دور 2 تا پایه سبز برجسته بعدی هر کدوم یک پایه دوبل برجسته از رو نیمه یکی میکنم، یک خوشه. از روی اولین پایه بلند الگو رو ادامه میدم، 7 کوتاه میبافم به این صورت، 1 2 3 4 5 6 و 7. در گوشه بافت گوشه میرم، یک کوتاه 2 زنجیره یک پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید دوستان ما این برگ هامون رو دیگه اینجا به این صورت شکل دادیم و اون رو در ادامه کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدم با یک پایه متوسط روی اولین پایه کوتاه کار رو به اتمام میرسونم و اتصال میدم به این صورت. برای شروع رج بعدی که میشه رج 12 تغییر رنگ میدم، توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم، میام روی پایه بعدی یعنی روی اولین پایه میشه یک پایه خود
مقدار سفت هست. لوپ پشتی یک پایه کوتاه می بافم و از روی پایه بعدی توی رج همرنگ زیرش. خب میام پایه بلند اینجا بافت میزنم. لوپ جلویی رو میگیرم، یک، ادامه میدم، دو، سه، چهار، پنج، شش و هفت پایه بلند. در ادامه روی خوشه لوپ پشتی یک پایه کوتاه، پایه بعد توی رج زیرش رج همرنگ، لوپ جلویی دو پایه بلند، روی پایه برجسته وسط یک پایه کوتاه، ادامه میدم دو پایه بلند، یک و دو، روی خوشه یک پایه کوتاه و از اولین پایه بلند 7 تا پایه بلند رو اینجا بافت میزنم. به این صورت ادامه میدیم بافت رو. 4 5 6 و 7. پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه کوتاه، در فضای گوشه یک کوتاه، دو زنجیره یک کوتاه. خب این شکل بافتمون هست که اون رو میایم ادامه میدیم. اولین پایه لوپ پشتی یک کوتاه بافته میشه، از روی پایه بعد 7 تا پایه بلند رو تکرارش میکنیم. به این صورت دوستان ممنون میشم که ویدیو رو هم لایک کنید. لایک های شما باعث بیشتر دیده شدن کانال میشه و همینطور ویدیو. به این صورت 7 تا پایه بلند که بافتیم رو خوشه یک پایه کوتاه میبافیم، 2 تا پایه بلند میبافیم، روی برجسته وسط یک کوتاه، 2 پایه بلند، روی خوشه یک کوتاه و از روی اولین پایه بلند بافت رو ادامه میدیم. روی 7 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. به گوشه که رسیدیم بافت گوشه میریم و ببینید این شکل بافتمون هست. به همین ترتیب اون رو ادامه میدیم. به آخر رج که رسیدیم رنگ رو تعویض میکنیم به سبز. همونجا یک پایه توی گوشه یک پایه کوتاه میبافیم. برای شروع رج 13 میام از روی اولین پایه بافت رو ادامه میدم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه به این صورت می بافم و در ادامه بافتم دوبار نخ روی قلاب دور دوبل برجسته این وسط به صورت برجسته از رو یک پایه دوبل می بافم و بافت رو از روی اولین پایه بلند سفید ادامه میدم. 12 پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 پایه کوتاه. به گوشه که رسیدم بافت گوشه میرم. یک کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه، 12 تا پایه کوتاه میبافم. روی پایه دوبل برجسته که رسیدم به صورت برجسته از روی یک پایه دوبل 12 پایه کوتاه در گوشه بافت گوشه رو به همین ترتیب بافت میزنیم و اون رو کامل میکنیم. خب رج رو که به آخر رسوندم تغییر رنگ میدم به سفید. همینجا یک پایه کوتاه میبافم برای شروع رج
4/4. ما یه خورده دیگه نخ سبز رو ادامه میدیم با همون و در واقع رنگ سبز رو اینجا ما کاتش میکنیم. خب ادامه میدم با رنگ سفید. از روی اولین کوتاه 5 تا پایه کوتاه میبافم. لوپ پشتی اولین پایه ادامه میدم. 1 2 3 4 و 5 پایه کوتاه بافتم. حالا میام توی رج همرنگ. ببینید 2 تا پایه بلند 1 2 رها میشه. پایه بعدی درست میشه پایه بلند سوم. خب میام از روی این پایه شروع میکنم پایه بلند میبافم. 1 ادامه میدم. 2 3 4 5 و 6 پایه بلند میبافم. حالا از روی پایه کوتاه بعدی ببینید 2 تا کوتاه قبل از این برجسته است. میام پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 سومیش روی برجسته. 4 و 5. حالا از پایه بعدیش که میشه پایه کوتاه بافت پایه بلند رو ادامه میدم. تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. از پایه بعدی 5 تا پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 و 5. در گوشه یک کوتاه 2 زنجیره 1 پایه کوتاه. ببینید این شکل بافتمون هست که به همین روش اون رو حالا از ابتدای رنج تکرار میکنم. از پایه بعد شروع میکنم. 5 تا کوتاه 1 2 3 4 و 5. از پایه بعدی توی رج همرنگ میخوام زیرش 1 2 3 4 5 و 6 پایه بلند میبافم. ادامه میدم. 1 کوتاه میبافیم. حالا 2 3 4 و 5. از پایه بعد ادامه میدم. 6 پایه بلند میبافم. به همین صورت هست دوستان. پس 6 تا پایه بلند میبافم. 5 تا کوتاه. به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو به همین صورت تکرار میکنم و ادامه میدم. خب به آخر رج که رسیدم با پایه متوسط میام اتصال میدم. حالا برای شروع رج بعدی بافتمون میایم رنگ نخ جدید رو اضافه میکنیم. رنگ گل هامون هست. همونجا 1 پایه کوتاه میبافیم. این شروع رج 15 هم هست. نخ سفید همینجا میمونه. با نخ کوتاه اضافهش رو هم میاریم و نخ سفید صورتی. ادامه میدیم بافت رو. از روی اولین پایه میام شروع به بافت میکنم. پایه کوتاه میبافم. ادامه میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 pایه کوتاه. میرسم به سبزها. حالا ما میخوایم اینجا روی این سبزها خوشه ببافیم و گل رو در واقع شکلش بدیم. از روی اولین پایه بلندی که سبز بافته شده، یعنی پایه بعدی میشه پایه زیرش، میام از روی اولیش 3 تا پایه بلند نیمه یک جا میبافم. 1 2 و 3. به این صورت همه رو یکی میکنم، یک خوشه بافتم.
پایه بعدی ادامه میدم. 3 تا پایه بلند نیمه یک جا میبافم، همه رو با هم یکی میکنم، شد 2 تا خوشه. 3 4 5 به این صورت روی هر کدوم این الگو رو بافت میزنم. 5 تا پایه سبز داریم اینجا دیگه به این صورت و پایه بعدی تکرارش میکنم. 3 تا پایه بلند نیمه همه رو با هم یکی میکنم. پایه پنجم به همین صورت ادامه میدم. 3 پایه بلند نیمه یکی میکنم، به این شکل یک خوشه بافت. 1 2 3 4 5 بار این الگو رو ما تکرار کردیم و از پایه بلند بعدی بافت رو شروع میکنم. لوپ پشتی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. به گوشه که رسیدم بافت گوشه یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک کوتاه و از روی اولین پایه ادامه میدم. از ابتدای رج الگو رو تکرار میکنم. 12 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید شکل بافت رو به این صورت. گل خوشگلی به همون داد. 12 تا پایه کوتاه میبافم. به پایه های سبز که رسیدم رو هر کدوم با 3 تا پایه بلند نیمه یک خوشه، 5 تا خوشه، 12 کوتاه و بافت گوشه رو به همین صورت تکرارش میکنم. اون رو کامل کنیم. خب به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاه یک پایه متوسط میبافیم و به این صورت رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج 16 تغییر رنگ میدم. همونجا یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه از روی اولین پایه میام پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. به این صورت 9 تا پایه کوتاه بافتم و از پایه بعدی میام 4 تا پایه بعدش روی پایه زیرش تو رج همرنگ پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 به این صورت و حالا از روی اولین خوشه‌ای که بافتیم لوپ پشتیشون رو میگیریم، پایه کوتاه میبافیم. 1 ما 5 تا خوشه بافته بودیم توی رج قبل. 2 3 4 و 5 از روی اولین پایه بلند لوپ جلویی تو رج همرنگ 1 2 3 4 و بله 4 تا پایه بلند که بافتم. حالا از پایه بعدی لوپ پشتی 9 کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 پایه کوتاه. به گوشه که رسیدم بافت گوشه میرم. یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه. دیگه دوستان من ویدیوش رو نمیگیرم چون خیلی واضحه کار. ببینید در ادامه از پایه بعد میایم 9 تا پایه کوتاه میبافیم و این قسمت میایم 4 تا پایه بلند. پس 9 کوتاه، 4 پایه بلند، 5 تا کوتاه، 4 پایه بلند و 9 کوتاه و بافت گوشه. درست مثل چیزی که الان با هم بافتیم اون رو دور تا دور بافت کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم روی اولین پایه کوتاه یک پایه متوسط میبافیم. حالا برای شروع رج 17 تغییر رنگ میدیم به صورتی توی گوشه یک پایه کوتاه میبافم
و میام از روی اولین پایه کوتاه شروع به بافت پایه میکنم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم تا برسم به گوشه بافت. خب به این صورت روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به گوشه. به گوشه یک کوتاه، دو زنجیره یک کوتاه و به همین ترتیب دور تا دور اون رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم تغییر رنگ میدیم و توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافیم. برای شروع رج 18 با رنگ سفید از روی اولین پایه کوتاه شروع به بافت میکنیم. پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13 پایه کوتاه میبافیم و در ادامه حالا از روی پایه بعدی پایه بلند زیرش میشه 1 2 3 روی سومیش شروع به بافت پایه بلند میکنیم. لوپ جلویی 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9 تا پایه بلند که بافتیم ادامه میدیم بافت رو از روی پایه بعدی لوپ پشتی 13 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 ادامه میدم 9 10 11 12 و 13 پایه کوتاه توی فضای زنجیره گوشه یک کوتاه، دو زنجیره، یک پایه کوتاه میبافم و از روی پایه بعد الگو رو ادامه میدم. 13 تا پایه کوتاه میبافم، 9 تا پایه بلند، 13 کوتاه و در گوشه هم به همین روش بافت گوشه رو کامل میکنم. برای شروع رج 19 تغییر رنگ میدیم به صورتی. همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و از روی اولین پایه بافت رو ادامه میدیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم تا به آخر به گوشه بافت برسیم. به این صورت تکرار دو رج قبل هست. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم، ادامه میدیم اون رو تا به گوشه برسیم. به گوشه رسیدیم یک کوتاه، دو زنجیره یک کوتاه و به همین ترتیب دور تا دور این الگو رو کامل میکنیم. خب رج رو که به پایان رسوندیم تغییر رنگ میدیم. یک پایه کوتاه، این رج 20 هست. اگه بخواید توی این سایز ببافید میشه رج پایانی بافتتون. یک کوتاه میبافم همونجا و میتونید رنگ صورتی رو هم همونطور که گفتم اگه حس میکنید که این مقدار براتون کافی هست اینجا قطعش کنید و میام از روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم. لوپ پشتی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 ادامه میدم اون رو. 17 تا پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت 17 تا رو که بافتیم حالا از پایه بعدش میایم توی رج همرنگ زیرش پایه رو میگیریم و لوپ جلویی 1 پایه بلند میبافیم. 2 3 ادامه میدم 4 و 5 پایه بلند.
برمیگردم توی رج صورتی، از پایه بعد لوپ پشتی ادامه میدم، بافت رو 17 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 به همین ترتیب 17 تا کوتاه و به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو ادامه میدم، 1 کوتاه، 2 زنجیره، 1 پایه کوتاه و به همین روش باز میام 17 تا پایه کوتاه میبافم، 5 تا پایه بلند، 17 پایه کوتاه و بافت گوشه. خب این دوستان ببینید شکل بافت هست. اگر شما دوست داشته باشید کار رو تبدیل به دستگیره کنید و دلتون میخواد یا نه موتیفتون کلا بزرگتر باشه، میتونید این الگو رو ادامه بدید، رج بعدی رو هم ببافید، رج بعدی رو ساده بافی کنید مثل این رجی که ساده بافی میکردیم با رنگ صورتی. رج بعد رو ساده بافی میکنید تا انتها میبافید و رج بعدیش که میشه رج 22 رو پای کوتاه میبافید. به این قسمت که رسیدید میتونید یه دونه پایه بلند ببافید یا اگه دوست دارید باز بلندتر باشه 3 تا پایه بلند ببافید، 1 پایه این ور اون ورش رها بشه. این دیگه دل بخواه خودتونه که 1 پایه بلند ببافید، ادامه بدید پایه کوتاه ببافید و بافت گوشه رو تکرار کنید. این در حالتی هستش که شما دوست داشته باشید کارتون یا بزرگتر باشه یا اینکه به یک دستگیره بزرگتر، حالا هر چیزی که مد نظر خودتون هست اون رو تبدیل کنید و به همین ترتیب پس اون رو ادامه میدیم و بافت رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم توی گوشه 1 پایه کوتاه میبافیم. حالا اینجا چون آخر رجمون هست 2 تا زنجیره میزنیم دیگه، احتیاج نداریم پایه متوسط ببافیم و روی اولین پایه کوتاهمون میایم 1 زنجیره میزنیم، 1 بست میزنیم، 1 زنجیره، نخ رو کاتش میکنیم و اضافه نخ رو میبریم پشت بافت و اون رو پنهون میکنیم. خب عزیزان این هم از پایان آموزش فوق‌العاده جذاب و زیبامون. امیدوارم که از بافت این موتیف های زیبا هم لذت ببرید و مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.